ما فرزندان نور و خاک راهی بیراه شدیم. زمین را تسخیر کردیم بی آنکه بفهمیم او خود ما بود. در دل خاک با بیلهای مکانیکی نفوذ کردیم تا آسمان را تصاحب کنیم، اما نه به آسمان رسیدیم نه به آرامش. ما درختان را قطع کردیم تا کاغذ بسازیم و روی همان کاغذ قانون نوشتیم برای حفاظت از جنگل ها. ما حیوانات را اهلی کردیم تا همسفر زندگی باشند، اما به کارخانه های رنج تبدیلشان کردیم. شیر را بیرحمانه از گونه پستاندار دزدیدیم، دریغ از مادری که فرزندش گرسنه گریه می کرد. اسکلت و عضلات دیگر مردمان این سیاره را تکه تکه کردیم، موجوداتی که فقط یک چیز می خواستند: زندگی. ما به چشمانشان نگاه نکردیم مبادا آینه وجدانمان شوند. ما دریاها را پر کردیم از پلاستیک و بعد روی ساحل نشستیم تا غروب را به تماشا بنشینیم. جنگل‌ها را آتش زدیم تا سقف‌هایی بسازیم که شبها در اتاقکی زیر سقف بتونی در کنار تابلو نقاشی درخت بخوابیم. ما با آتش دانش بیخرد سوختیم و نامش را پیشرفت تکنولوژی گذاشتیم. هوا را آلوده کردیم و سپس دستگاه تصفیه خریدیم تا زندگی سالمتری داشته باشیم. خوراکمان را از زمین گرفتیم، اما آن را در آزمایشگاه فراوری کردیم تا با فست فود بمیریم. واژه طبیعت را تمسخر کردیم چون به ما گفتند طبیعت جای تفریح است نه زیستن، و مسیری ساختیم با نام #طبیعتگردی. حیوانات را به قفس کشیدیم و خودمان را در قفس‌های ذهنی زندانی کردیم. به ماه رفتیم، اما راه بازگشت به درون خودمان را گم کردیم. با تلفن‌های هوشمند وارونه شدیم، با ارتباط‌های بیوقف تنها ماندیم، با آسفالت نبض زمین را گرفتیم، با چراغ‌های نئون ستاره‌ها را خاموش کردیم، با شعار آزادی دیوارهای بیشتری ساختیم، با فریاد عدالت بیشتر مصرف کردیم، به نام عشق از لمس یکدیگر گریختیم. زمان را خطی کردیم، ساعت ساختیم و بعد گفتیم وقت نداریم. کودکان را از خاک جدا کردیم تا در کلاس‌های مجازی در مورد طبیعت بیاموزند. هرچه زنده بود را به شی تبدیل کردیم، روح را از بدن و بدن را از زمین جدا کردیم. فراموش کردیم نفس کشیدن عبادت است. فراموش کردیم هر حیوان، هر دانه خاک، هر قطره باران آینه همان نوری است که در درون ما میتابد. اکنون زمین زیر پایمان میلرزد، درختان در سکوت میمیرند، اقیانوس‌ها دیگر ما را بر نمیتابند و ما هنوز شادکامی را با اپلیکیشن ها اندازه میگیریم. اما هنوز دیر نشده. اگر برگردیم پا برهنه، اگر به حیوانات دوست بگوییم نه غذا، اگر دستهایمان را خاکی کنیم و دلهایمان را عاری از خشونت، اگر یاد بگیریم جهان را بی آنکه ببلعیم در آغوش بگیریم، شاید زمین، شاید مادر، شاید عشق ما را ببخشد. این صدای راوی نبود، صدای زمین بود. عبرانی، ذره‌ای از دل طبیعت که امروز نه نامی دارد، نه شکلی، نه جنسیتی. شاید زمین، شاید مادر، شاید عشق ما را ببخشد.